مهربانی و عطوفت. مسلمان مهربان است و مهربانی و عطوفت یکی از اخلاق او است، زیرا این مهربانی و عطوفت منشای رحمت صفایی باطن و طهارت روح است. زیرا انسان با انجام دادن اعمال خیر یعنی اعمال صالحه همواره با روح پاک و باطنی پالایش شده زندگی می کند و هرگز از این مهربانی و عطوفت جدایی نمی کند و بر علاوه از اینکه جدایی نمی کند و دیگران را به آن توصیه می دهد و سبب رحمت این تحقق الهی می شود. ثم کان من الذین آمنوا و تواصوا بالصبر و تواصوا بالمرحمه اولئک اصحاب المیمنه. سپس اینان کسانی شدند که ایمان آوردند و پیرامون صبر و عطوفت همدیگر را توصیه کردند و اینان کسانی هستند که پرونده اعمالشان به دست راست آنها داده می شود. عزیزان من، و باز هم برایتان میگوییم که رسول معظم اسلام صلی الله علیه و سلم در رابطه به مهربانی و عطوفت چنین میفرماید که مؤمنان در دوستی با همدیگر مانند یک جسد واحدی هستند. زمانی که اگر یکی از عضو آن به درد آورد، دیگر تمام اعضای آن به درد می آورد و اونها توسط اعضای به درد آمده در تب و بیخوابی مواجه می شوند. و حضرت سعدی علیه الرحمه در کالبد شعر این حدیث را آورده است: بنی آدم اعضای یکدیگرند که در آفرینش ز یک گوهرند، چو عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار.